3dmax.farsi.ir همراه هستید. در این قسمت به نحوه مدیریت در صحنه مایا بیشتر می‌پردازیم. این کارو توسط هایرارکی‌ها انجام میدیم. خیلی وقتا پیش میاد که میخواد یک آبجکت رو حرکت بدید و سایر آبجکت‌ها با اون حرکت می‌کنن. مثلا در اینجا من یه واگن رو دارم. اگه بدنش رو انتخاب کنم و حرکتش بدم، درست همونطور که بدنش حرکت می‌کنه، سایر قسمت‌هاش هم با اون حرکت نمی‌کنن. دلیلش این هستش که ما براش هایرارکی رو تعریف نکردیم. خب این کارو در پنجره آوتلاین انجام میدم. خب ما در اینجا تمام قطعات رو داریم ولی اونها به هم دیگه متصل نیستن. میتونم این کارو در پنجره آوتلاین انجام بدم و معمولاً با کلیک و درگ کردن انجام میشه. یا مثلا فرض بکنیم من بدنه این واگن رو دارم، خب البته میخوام چرخ‌ها و محورهای مختصاتی اونها هم بهش متصل بشن. خب کارم رو با چرخ‌ها اول شروع می‌کنم. با 3dmax.farsi.ir همراه هستید. محورهای مختصاتی خودشون رو دارن. اول از همه میام اینجا و گریت‌ها رو خاموش می‌کنم و حالا بهتر می‌تونم ببینمشون. خب من یه چرخ دارم که رینگ داره و تایر رو دارم و همچنین یک میل فرمون که تایر رو به هم دیگه متصل کرده. پس همه اینها باید به هم دیگه متصل بشن. خب اول از همه تایر رو شروع می‌کنم. خب رینگ‌ها رو به چرخ‌ها متصل می‌کنم. باید گریت وسط رو بزنم و به پنجره آوتلاین اون رو درگ کنم. باید کلید وسط رو بزنم و به پنجره آوتلاینر بیام. اگه برای تایر FL رو کلیک وسط رو بزنم و اون رو به مگویل FL درگ بکنم، میبینید که اینجا دو تا چیز رو داریم. یک خط داریم و بعدش یه جعبه. کاری که باید انجام بدیم این هستش که درگش کنید به اینجا تا به صورت یک جعبه در بیاد و حالا شما یه هایرارکی ساختید. وقتی که دستم رو ول کنم هایرارکی رو هم درست کردم و حالا تایر فرزند اون رینگ ها محسوب میشه. پس وقتی که رینگ رو انتخاب کنم به صورت دستی انتخاب میشه. حالا میتونم رینگ رو انتخاب بکنم و متصلش بکنم به فرانت اکسل. خب اگه کلیک وسط موس رو بزنم و درگ بکنم، خب فرانت اکسل اینجاست. اینجا دنبال اون جعبه میگردم. حالا وقتی میل فرمان جلو رو انتخاب میکنم، میل فرمان جلو و چرخ‌ها و تایر باهاش یک جا انتخاب میشن. میل فرمان جلو و چرخ‌ها و خب تا الان هایرارکی رو برای این قسمت ساختیم. بریم همون کار رو برای اون سطح هم انجام بدیم. خب تایر اف آر رو با کلیک و درگ میارمش روی مگویل اف آر، انتخابش میکنم و دوباره روی فرام اکسل کلیک میکنم و حالا میل فرمان جلو رو در حال انتخاب دارم. با 3dmax.farsi.ir همراه هستید. میتونم اون رو بچرخونم و میبینید که چطور چرخ ها هم با اون یک جا میچرخن و این عالیه. و همین کار رو هم برای قسمت پشتیش انجام میدم. پس رینگ چرخ عقب رو انتخاب میکنم و با کلیک و درگ میارمش اینجا. همین کار رو برای تایر عقب سمت راست هم انجام میدم. حالا میتونیم چندین آبجکت رو یک جا جابجا بکنیم. شیفت رو نگه میدارم و تایرهای عقب و جلو رو هم انتخاب میکنم و با کلیک وسط موس و درگ میارمش اینجا به این صورت. برای هر جو از اونها یک هایرارکی ساخته میشه. حالا چرخ ها متصل به میل فرمان شدن و اگه کنترل رو بزنم و هر دوتا میل فرمان رو انتخاب کنم، میتونم با کلیک وسط موس بیارمش متصلشون کنم به بدنه اصلی. و الان بدنه رو هم انتخاب میکنم. تمام میل فرمان ها و چرخ ها رو دارم. همچنین دسته ها رو دارم اینجا و همچنین این پین رو هم دارم که متصل شده به میل فرمان جلویی. خب بریم اون رو هم درستش کنیم. دسته رو انتخاب میکنم و دوباره کلیک وسط موس و میارمش روی پین و درگش میکنم و بعد پین رو انتخاب میکنم. اما میخوام این پین هم متصل بشه به میل فرمان، پس باید هایرارکی رو در اینجا باز بکنم و میل فرمان جلویی رو آشکار بکنم. خب کلیک وسط رو میزنم و پین رو روی میل فرمان جلویی درگ میکنم و الان اگه میل فرمان جلویی رو انتخاب و روتیتش کنم، بقیه قسمت ها هم با اون میچرخن. بعدش میتونم دسته رو انتخاب کنم و اون رو هم روتیت بکنم. تقریبا همه چیز به هم متصل شدن. با 3dmax.farsi.ir همراه هستید. همه چیز درسته به غیر از این دوتا قطعه که در اینجا هستن. حالا اون دوتا رو هم شیفت سلکت میکنم و اونها رو به بدنی اصلی متصل میکنم و با کلیک و درگ میانمش روی بدنی اصلی یا درگش میکنم اینجا. یک تخت به من نشون میده. میتونم زیر این آیتما هر جای اون رو رها کنم. پس این دو قطعه رو میارم زیر قسمت بادی. یه کار دیگه هم در آوتلاینر میشه انجام داد. اینه که میتونیم همه چی رو دوباره چیدمان بکنیم. پس اگه کلیک وسط رو بزنم و درگ بکنم، میتونم اون رو در بالا یا پایین آیتم دیگه قرارش بدم. فرض کنید مثلا میخوام این محور رو در قطعات روی این قطعات ساپورت کننده قرار بدم. میتونم کلیک وسط و درگش بکنم و تو وقتی که در حالت هایرارکی باشه انجام میشه. پس وقتی که یه خط رو بهم نشون بده، یعنی دارم چیدمانش رو تغییر میدم. پس اگه میل فرمان عقب رو کلیک وسط موتور رو بزنم، یک خط رو بهم نشون میده به این صورت. اجازه بده اون رو
به اجازه بدی اون رو بین فرامکس و قطعات ساپورت کننده قرارش بدم. خب حالا یه هایراکی رو به درستی ساختیم، میتونم اون بدن واگن رو بگیرم و همه چیز رو باهاش حرکت بدم یا هر قسمت کوچیکش رو به صورت مجزا انتخاب کنم. خب همونطور که دیدید ساخته هایراکی ها یه راه قوی برای مدیریت صحنه است و فقط برای دیدن آبجکت ها در صحنه نیست، بلکه مثلا در انیمیشن هم خیلی کاربرد داره. وقتی که این کارا رو انجام دادید و به درستی اون رو به هم دیگه متصل کردید، ساخت انیمیشن براتون خیلی خیلی راحت‌تر میشه.